بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام علی سیدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جهانی شارجه، خدمت یکی شما عرض ادب و احترام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آداب اسلامی یا آداب عبادت در خدمت شما ایزن هستم. برنامه امروز به حول قوه الهی در مورد آداب نماز شب یا قیام اللیل هست. کسی که میخواد قیام اللیل انجام بده یا نماز شب رو بخونه، بهتره که این امور رو رعایت کنه و این آداب رو رعایت بکنه. اولین ادب از آداب نماز شب اخلاص نیت هست. یعنی شخص حتما این عمل رو خالصانه برای خداوند انجام بده، چون در هر عملی نیت شرط هست و این نیت باید خالصانه برای خداوند باشه و رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماید انما الاعمال بالنیات و هر عملی وابسته به نیت انسانه و کسی که میخواد نماز شب رو بخونه 100% هدفش اینه که اجر و پاداش نصیبش بشه در فردای قیامت و طالب قربت الهی و محبت الهی است. زیرا خداوند میفرماند واسجد واقترب، خطاب به پیامبر صلی الله علیه و آله فرماند که واسجد واقترب، سجده بکن و نزدیک شو، چون نزدیکترین حالت بنده به خداوند در حالت سجده است. و در حدیث ما داریم که حالتی که انسان در اون به خداوند نزدیک هست حالت سجده است. اقرب ما یکون العبد الی ربه و هو ساجد، نزدیکترین جایی که بنده به خدای خودش نزدیکه در حالت سجده است. پس این حالت باید انسان مؤمن غنیمت بشمارد و هر اونچه که از خداوند میخواد در سجده است، از خداوند در سجده اش طلب کند. و بهتره که یعنی باید انسان در نمازش با دعاهایی که میخونه با زبان عربی باشه. از آداب دیگر نماز شب اینه که انسان وقتی که میخواد بخوابه نیت نماز شب رو بکنه. مثلا شما شب که میاد و میخواید بخوابید نیت داشته باشید که شب میخواید بیدار بشید یا نصف شب میخواید بیدار بشید برای نماز شب. و این چه حسنی داره که ما چرا باید نیت بکنیم. نیت کردن قبل از اینکه ما بخوابیم یا هنگام خوابیدن و نیت داشته باشیم که برای نماز شب میخوایم بیدار بشیم. حالا اگر خداوند توفیق داد ما بیدار شدیم که نماز شب رو میخونیم الحمدلله، و اگر میسر نشد و خواب بر ما غلبه کرد، باز هم ما اجر و پاداش اون نماز رو دریافت خواهیم کرد. چون اگر ما گفتیم نیت خالصانه برای خداوند باشه، این اجر و پاداش و نصیب، یعنی این اجر و پاداش نصیب انسان میشه. چون واقعا شما خالصانه نیت کردید برای خداوند که بیدار بشید و نماز شب رو بخونید. در اینجا ما حدیث داریم از رسول خدا صلی الله علیه و آله که میفرمایند ما من عبد يحدث نفسه بقيام ساعة من الليل فينام عنها إلا كان نومه صدقة تصدق الله بها عليه وكتب له أجر ما له وكتب له أجر ما نوى. خب اینجا رسول خدا صلی الله علیه و آله میفرمایند که هیچ بنده ای نیست که در نفس خودش نیت بکنه که شب بیدار بشه و ساعتی رو
به نماز شب بیسته و نماز شب رو انجام بده. فینام عنها، حالا اگر این شخص این نیت رو داشته باشه که نماز شب بیدار بشه و خوابش برد، الا کان نومه صدقه، این خوابی که این شخص او رو در بر گرفته و به خواب رفته، این خوابش میگه نومه صدقه تصدقه، مگر اینکه این خوابش صدقه است که خداوند به او عطا کرده. و کتب له اجر ما نوی، و براش نوشته میشه اون پاداشی که نیت کرده. و کتب له اجر ما نوی، براش پاداش اون چی که نیت کرده نوشته میشه. یعنی شما نیت کردید که نماز شب بیدار بشید و نماز بخونید، خوابتون برد، این اجر و پاداش نماز شب برای شما نوشته میشه چون شما نیت کردید. و در حدیثی دیگری ما داریم که رسول خدا صلی الله علیه و آله میفرمایند ما من امرئ یکون له صلاة بلیل فیغلبه علیها نوم الا کتب الله له اجر صلاته و کان نومه علیه صدقه. میگه هیچ بنده ای نیست، هیچ شخصی نیست که یکون له صلاة بلیل، که این شخص شب رو در نماز سپری میکنه، یعنی هر شب نماز میخونه، نماز شب میخونه. حالا اگر فیغلبه علیها نوم، اگر خواب او رو در بر گرفت یا او خوابش رفت، خوابش برد، خداوند اجر اون نماز برای او خواهد نوشت و خوابش صدقه است برای او. از دیگر آداب نماز شب اینه که انسان سعی کنه نماز شب رو در 1/3 آخر شب یا آخرای شب، 1/3 آخر شب یا نیمه شب بخونه. زیرا در این وقت، یعنی ثلث اخیر، 1/3 آخر شب، یعنی ما اگر شب رو به 3 قسمت تقسیم بکنیم، 1/3 آخریش، این وقت وقتی است که پربرکت هست، چون خداوند تبارک و تعالی هر شب نزول می‌فرمایند به آسمان دنیا و بندگانش رو مورد خطاب قرار میده و از اونها میخواد که از خداوند طلب بکنند، دعا بکنند، او رو بخونند و حاجتشون رو بگن. رسول خدا صلی الله علیه و سلم در حدیث صحیح میفرمایند که، حدیثی که امام بخاری روایت کرده یا حدیثی که متفق علیه هست، یعنی هم امام مسلم و هم امام بخاری روایت کردن و هم به حساب در صحیح بخاری آمده و هم در صحیح مسلم. رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمایند ينزل الله تعالى الى السماء الدنيا كل ليلة حين يمضي ثلث الليل الاول. بی خداوند هر شب به آسمان دنیا نزول می‌فرمایند، هنگامی که 1/3 شب می‌گذرد و خداوند می‌فرمایند انا الملک، انا الملک، من پادشاهم، من پادشاهم. من ذا الذی یدعونی فاستجیب له، چه کسی است که مرا بخواند تا او رو اجابت کنم؟ چه کسی است؟ من ذا الذی یسألنی فاعطیه، چه کسی از من درخواستی داره تا بهش بدم؟ و من ذا الذی یستغفرنی فاغفر له، چه کسی است که از من طلب مغفرت میکنه تا من او رو بیامرزم؟ فلا یزال کذلک حتی یضیء الفجر. میگه این عمل ادامه داره و این گونه هست، از 1/3 شب شروع میشه تا حتی یضیء الفجر، تا اینکه فجر طلوع بکنه، فجر صادق طلوع بکنه. پس این نعمت بسیار بزرگی است که ما مسلمانان
خداوند به ما عطا کرده این نعمت. هر شب ما میتونیم مستقیما با خدای خودمون راز و نیاز بکنیم، مستقیما تماس برقرار بکنیم و این واقعا نعمت بس عظیمی است که بدون هیچ گونه واسطه‌ای بنده میتونه با خدای خودش ارتباط برقرار بکنه، از خود خداوند و از پروردگارش بخواد اون چی که در دلش هست. هر مشکلاتی داری میتونی با پروردگار خودت راز و نیاز بکنی، درد و دل بکنی. هیچ گونه واسطه‌ای نمیخواد، هیچ گونه پارتی بازی در کار نیست. فقط اینو میخواد که انسان خودش بخواد و از خداوند طلب بکنه. چه نعمت بس عظیمی است که ما میتونیم مستقیما با خداوند خودمون و با پروردگار خودمون ارتباط برقرار بکنیم و هر اونچه دلمون میخواد از خداوند بخوایم و هر اونچه تقصیراتی داریم از خداوند طلب مغفرت و آمرزش بکنیم و پوزش بطلبیم از خداوند. واقعا نعمت بس عظیمی است که بدون هیچ گونه زحمت و خرجی و هزینه‌ای ما میتونیم مستقیما ارتباط برقرار بکنیم. امروزه هر ارتباطی شما میخواید با کسی برقرار بکنید خالی از هزینه نیست، جز ارتباطی با خداوند که هیچ هزینه‌ای نداره، هیچ هزینه‌ای در بر نداره و راحت انسان مسلمان میتونه با خدای خودش ارتباط برقرار کنه، درد و دل بکنه، نیازاشو بگه و هر اون چه تقصیراتی داره، مشکلاتی داره رو با خدای خودش در میان بذاره. پس این مسئله بسیار عظیم و بسیار بزرگی است. از دیگر آداب نماز شب اینه که ما حریص باشیم و تلاش بکنیم چیزهایی رو انجام بدیم که از دسیسه های شیطان در امان بمانیم. شیطان همیشه در کمین انسانه، در کمین نشسته که ما رو گمراه بکنه، ما را به راه کج بکشونه، ما را منحرف بکنه، ما را نابود بکنه، چون دشمن واقعی ما که شیطان است. این شیطان قسم خورده که بنی آدم رو گمراه بکنه و برای اینکه ما بتونیم از دسایس شیطان و از کیدهای شیطان نجات پیدا بکنیم و بتوانیم که در مقابل پروردگار خودمون بیستیم و نماز شب رو ادا بکنیم، باید اموری رو و آدابی رو رعایت بکنیم. اولا اینکه هر انسان مسلمانی باید هنگام خوابیدن با وضو بخوابد. قبل از اینکه بخواید بخوابید وضو بگیرید و با وضو بخوابید. برای ابن عازب رضی الله عنه میفرمایند که رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند به من: اذا اتیت مضجعک فتوضأ وضوءک للصلاة ثم اضطجع علی شقک الایمن. شما اگر خواستید که بخوابید پس وضو بگیر، همان وضویی که برای نماز میگیری، یعنی اون چنان که برای نماز وضو میگیری وضو بگیر، سپس بر طرف راستت بخواب. طرف راست یعنی انسان بر این طرف راستش میخوابه و این سنته که انسان بر طرف راستش بخوابد. از آداب دیگری که انسان اگر انجام بده از دسایس و کیدهای شیطان نجات پیدا میکنه، قبل از خوابیدن باید انسان مسلمان دستاش رو جمع بکنه اینگونه و در اون، یعنی هنگامی که دستاشو اینگونه میگیره
در اون سوره اخلاص و معوذتین بخواند. یعنی سوره اخلاص همون قل هو الله احد اینو بخونه 3 بار و قل اعوذ برب الفلق 3 بار و قل اعوذ برب الناس 3 بار. هر بار که میخونه در کف دستش بدمد، اینطوری بدمد و بعد از اینکه قرائتش پایان گرفت این دست رو بکشه به تمام بدنش تا جایی که میتونید دست بکش به بدن، به کل بدنت دست بکش. و این حکمت این کار چیه؟ اینه که شما دارید با این کارتون بدن خودتون رو حفاظت میکنید از دسیسه های شیطان و راه های ورود شیطان رو به بدن خودتون مسدود میکنید و شیطان نمیتونه که بر شما تسلطی پیدا بکند. از سر گرفته و صورت تا سایر بدن. و این ثابت از حدیثی که از حضرت عایشه صدیقه رضی الله عنها که در صحیحین یعنی صحیح بخاری و مسلم روایت است آمده. سوم از آدابی که انسان اگر رعایت بکنه از شر شیطان محفوظ میماند خواندن آیت الکرسی است. آیت الکرسی آیه‌ای بس عظیم هست در قرآن و عظیمترین آیه قرآن هست و رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرمایند که اذا اویت الی فراشک فقرأ آیت الکرسی الله لا اله الا هو الحی القیوم حتی تختمها فانه لن یزال علیک من الله حافظ ولا یقربک شیطان حتی تصبح. سبحان الله، چقدر عظیم است. پیامبر صلی الله علیه و آله میفرمایند هرگاه که یکی از شما به فراشش رفت، به محل خوابش رفت، پس آیت الکرسی را بخونه، الله لا اله الا هو الحی القیوم، این آیه را میخونه. آیت الکرسی معروف است تا اینکه به پایان برسی. ولا یحیطون بشیء الا بشأن کرسی السماوات والارض ولا یئوده حفظهما وهو العلی العظیم. تا اینجا این آیت الکرسی تمام میشه. حتی تختمه، تا اینکه پایان بپذیرد خواندن آیت الکرسی. وقتی که این کار کردی فانه لن یزال علیک من الله حافظ، میگه وقتی که انسان آیت الکرسی خوند دیگه از جانب خداوند کسانی هستند که ملائکه ها و فرشته هایی هستند که از او محافظت میکنند. ولا یقربک شیطان حتی تصبح، و دیگه هیچ شیطانی نمیتونه به تو نزدیک بشه تا اینکه صبح بشه. کسی که شب آیت الکرسی بخونه تا صبح در حفظ خداونده. و این بسیار مهم هست که انسان این کارها رو انجام بده و با این کارها شما میتونید از شیطان و شرش و دسایسش نجات پیدا بکنید. انشاءالله که خداوند به همه ما توفیق بده که از شر شیاطین انس و جن محفوظ باشیم تا اینکه به راه راست خودمون بتونیم ادامه بدیم. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما ایزون رو به خداوند بزرگ میسپارم و آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.